جنت نصیب کنه. آمین ثم آمین. دوستان السلام علیکم. ما هستم آقا کاظم اور د یوتیوب چینل شما خوش آمدید میگم. اور این چم دوم د قبر محمد حسن ول سخاوت علی که در بشیر تاون چند روز پیش کشته شده بود دیگه. همدوم کدی عیسی خان چنگیزی که همزولف از گناه است باجیش موشه اور از گناه پرسانم چر که بسیاری مردم که است از ما پرسان کرده بود در کامنت های خو که وجه قتل چی بود، چی تنازع داشتن گناه که دایی حد رسید که یک را کسان چراغ زندگی شرگول کرد، بچه‌اش یتیم کرد، خودشم که است در جیل رفت دیگه. وجه چی است؟ از عیسی خان چنگیزی که است پرسانیم. سلام علیکم عیسی صاحب. و علیکم السلام آقا جان، خوب هستین؟ بخیر؟ سرجی چی حال اول؟ خیر خیریت؟ بخیر هستین؟ جور هستین شما؟ مولا شمور تمام ملت را سلامت بیلا. جور باشین سر. عیسی صاحب کم جرا درباره این چیز بگیم که مردمان مر که اصلا بسیار کامنت ها کرده که آقا شما اصل وجه قتل را که اصلا پرسان نکردن از عیسی صاحب که وجهش چی بود، چی گناه دشمنی داشتن که در این حد گناه رسید که اصلا که یک شی دیگه خود که اصلا ختم کرد، خلاص کرد از دنیا رایی کرد دیگه. دعا منیم برای زی مرده که اصلا خدا گنارم جنت نصیب کنه و تمام مردار جنت نصیب کنه. خب در این باره بگیم سرجی که چی واقعه بود، چی حساب بوده؟ اعوذ بالله من الشیطان الرجیم، بسم الله الرحمن الرحیم. تمام قوم را که در هر سر دنیا این وقت موجود است از طرف از ما سلام محبت عرض منم. این سوال را که شما در کامنت سیکشن زیاد پرسان کرده بودین که وجوهات چی است، این را در پیشنا ویدیوم آغاز ما پرسان کرد، لیکن چون که واقع تازه شده بود ما گفتم برای بابیشی در دل برارایشی بد نخره و نام دیق نشنه امزو خاطر باز ما جواب نداده بودم. باز آقا که از ما کانتکت کرد که امیر پیش رفته یک ویدیو جور منی دیگه. دوستای گل دیدنی والا توق کدنی والا که کدا آقا کاظم محبت دارین، مورا دوست دارین دیگه. قصه ای بوده امو روز که چند نفره اونج موجود بوده، یک دنیش که دوستای از این مرحوم بوده که حسن علی که قتل شده از دست یک ظالم انسان. اونا قصه کرد که چند دیره پیش حسن علی در بله بندبیخو بوده اور ای آدم که قتل کرده بود ای ظالم انسان بله موترسایکل بوده کتخانه والای خو بزینا د موڑایی د کټایی یا د یگو تنگلی معمولی ټچ موشه چیکار موشه بس خیر د اونجی امی تر اردوشی کم تکرار مونه بس جنگ نکده بوده امی تا تکرار موشه. بس این نفر که است امو گبره د دل خو گرفته بوده، الان که قص کلان گب نیست او گبره د دل خو گرفته یا یک هفته بعد یا 10 روز بعد یا یک ماه بعد یا 3 ماه بعد خلاصه او گب د دل زو یک آتش فشا جور شده بوده که او نو کار انجام ده دستخانه پشتل ورده بوده. اول د هوټل بخیان توخ کده که حسن علی اونج موجود است یا نیه، دیده که حسن علی اونج موجود است واپس خانه خو رفته پشتل ورده. بس موقع ایجی نداده حسن امیتر ششته بوده که چای مخورده ای امیتر کڑه کڑه اشت گولی فایر مونه و اشت کدشت در جسم مرحوم حسن علی لگیده بوده دیگه. ای یک باقاعده پلانینگ قتل است، آلی پولیس هم اینوستیگیشن کده راییه دیگه. انشالله امید داره که بله پولیسی بلوچستان هم امید دارم، بالخصوص عدالت ها بلیش بروسه دارم که مرحوم را سیدنا یتیم شره، بیوه شره، برار شره اور بابی مظلوم شره که بسیار عمر زیاد داره، ضعیف است اور انشالله اونا انصاف میده دیگه. آقا جان برای یک معمولی گبی پده شده بوده، یک معمولی گب که انسان سوچش نمیتونه که بله امزی گب یک آدم او را کینه د دل خو میگره بس د قتل بیخی میرسانه که یک نفر را بکشه. یعنی مو شما یعنی دمی شهر از 100 سال آباد است، حضره کویتا اوریجنال حضره کویتا مو می چیزار تصوریش نداشته که دبله یک معمولی گب ها بسیار قار مو میمد اونمونجی پدا مکدی اونمونجی جنگ مکدی زخمی مگر مشودی هر چی مشود اونمونجی دبله امزوجای فیصله خورمو کدی. ایت کینه پرور خمو مردم نبودی، خدا کدام طبقه از کدام سرزمین آماده ده اینج که دست مو
گچ خوردک بیخی ماحول از مو رو بیخی مقدار کردن اینا دیگه. یک معمولی گبر اینقدر کینه گرفتن که بیخی او را بکشی دیگه، اول سه معصوم اولادهاش را یتیم کنی دیگه. بسیار شقیل قلب انسان است او آدم که حسن علی قتل کرده. حسن علی چی رنگ آدم بودک؟ اخلاق چی رنگ داشت؟ اگر چیزم دیپند مونه که یار اگر یک آدم اگر کٹ سیل نه یا چیز باشه یا معمولی تکرار خود آدم مگه یار ببخشی بای غلطی شد یا معذرت میخواه یا چیز کسی نه خو این چیز کسی اگر مشودک معذرت خواهی مشود خو نوبت شاید دهی حد نمیرسیدک. چی میگین شما؟ آقا جان از ما خو حسن علی باجه ما رشته دار ما تعریف شکنم امو مثال اردو در پیش ما که اپنے منہ میاں میٹھو. ای یک مزدورکار آدم بود ریڈی کوچه د مری کالونی منجی کوچه سودا مکدک دیگه. امی ترک مثلی مو مردم کویټه عادت داره د اوټلا میشنی چای مخری که دوستای خو که سیاسی دوستای خو که کلاس فیلوز یعنی کونه دوستا که هسته مطلب در هر جای که ششتو حسن علی را بسیار خوب تعریف کرده که ای بچه انتهایی خوش اخلاق امیر مو یک روز غمگینش ندیدی. ای همیشه د خنده بوده، آدم را عزت میداد، هر انسان را عزت میداد. حتی که تا از این حد ما شنیدم که د بله ریډی خو که یگو منگرنید که یگو غریب بیکس که مطلب پیسه نداره که 100 روپیه را بخوره بس گیرزی که میدادک خبر بود که امی خانه والا غریب است امور امی تر د مفت میدادک. اکثر آدما را ای امی تر د مفت میداد هر روز د حساب روزانه دیگه. اونو نرم گوشم بود د منکل از انسان کت خوش اخلاقیش قاطی اینی خوبی رم داشتک که مطلب غریبا را کچ کمک مشودک. بسیار خوب بچه بودک. از کس ما امیر بدیش نشنیدم که حق یا گور خورده باشه یا گور ناجایز دوکری کده باشه، ناموس یا گور خدا نخواسته مطلب مو معذره کویټه می چیزا را سوچش تصورش نمیتونی که مو چیم قربله ناموس یا گو بالکنی یا گور حق شی بخوری بس که دزمو کی تر واقع موشه بسیار کلان واقع مو تصور منیوره دیگه. ما از حکومت، از ریاست، از بلوچستان پولیس، کویټه دیستریکت پولیس و بالخصوص از عدالت انشالله تقاضی انصاف را دارم و امید دارم که اونا انصاف دلاومونه سه یتیم حسن علی را بیویش را بابیش را برارش را دیگه. دعاگو هستم آقا جان برای شما، برای تمام ملت که در هر سر دنیا موجود است. خدا مسافرای از اونا را دیگه بخیر د منزلش بیرسندنه، سیاسرا را با آنا ناموس را پروردگار خودش محفوظ بیله دیگه. عزت از قوم را خدا محفوظ بیله انشالله. یعنی می دعا را داره دیگه که آینده همی عدم برداشت والا قصه نشنه، مردم کم ذره عقل کنه، جوانا کم ذره شعور پیدا کنه. اور همی قول مولا علی است که در دنیا است تمام بهادر انسان و آدم است که کس را معاف مونه. یعنی و آدم که چه ناجایز کده تو باوجود چه مور معاف مونی و نمو کلانترین بهادر است. لیکن خدا خبری کدام طبقه است که د منکل از مو گټ خورده نه اینا رحم دارن، نه اینا یگو لیاز یگو قومی دارن، نه اینا لیاز یگو مذهبی دارن. خدا خبر دیگه کدام طبقه است. اور وجوهات زی آقا جان نیم است یک کلان وجه شی که در ماه محرم شما میگرنین لاکا آزادار است لیکن حسینی بسیار کم است منکلشی. امام حسین را از کردارش آگاهی ندارن، از گفتارش از رفتارش آگاهی ندارن، از اعمال اهل بیت آگاهی ندارن که اونا چیز گفته، حکم از اونا چی است دیگه. بس سر روی خو پر از خون مونیمو دزی که عبادت است لیکن ذره برابر د منکل از مو درس یا معرفت نیست که درس از او خاندان چی است برای از مو. با یک قسم از این تعلیمات اهل بیت دوری هم دیگه انسان اینی روزار نشان میده، یک معاشره اینی روزار نشان میده که او شکاری مقابله بازی موشه، او شکاری عدم برداشت موشه دیگه، او شکاری اخلاقی برایا موشه، او شکاری جرایم موشه دیگه. ما از تمام قوما می گزارش مونم که در هر سر دنیا است در اهل بیت را اله ندین. اونا که است کشتی نجات است، اونا که است انسان صبر یاد میده، اونا انسان حوصله یاد میده، اونا انسان جد و جهد یاد میده،
اونا کستا انسان انقلاب یاد میده دیگه مو دمزی تعداد که ماتم مونی دمزی تعداد که مو کربلا موری دمزی تعداد که دیگه زیارات مقدس حج و غیره موری دیگه خدا کنه که نسبی امزونا مگر حسینی برشونه دیگه این ملت این قوم در سر تاثر جهان از یک بلوک مسائل اتوماتیکلی اینا آزاد میشون. آقا جان 2 ساله که امام حسین کسا خاندان اهل بیت کسا رفته رفته مور کسا یک درس داده رفت که برداشت حوصله اور چیزا باید برداشت کسا نه داشته باشین شما حوصله داشته باشین ٹھیک ہے نا اور معاف کدور کسا نه یاد داده رفت دنیا کسا که امو وجه بوده که شهادت را قبول کرد لیکن سر خود کسا نه در پیش یزید کسا خم نکرد اور یعنی درسای زور اگر مو عمل کنی بله درس امام حسین کسا خب اینیز مو ایتر کارا نشنه که دو خانه برباد کنه یک کسا نه تایفات کنه دیگه کسا نه در جیل بوره اولادا کسا یکی سبق حسین کسا مسئولیه دا البرای خدا اسے خدا خار قول بخوانیم وقتی قول آخر بخوانیم او یخ بخوریم تاکه آب شما کسانایی دیگر واقعا رنمانه شد دیگر لیز بنیم که ازی ویدیوم کسا شما کنگره سبق حاصل کنیم سار مردانی کنه بسا اور جمعی کسانه